رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. با امیرعلی در یک مهمانی خانوادگی آشنا شدم. پسر دوست پدرم بود و دورا دور میشناختمش، اما در این مهمانی نخستین بار بود که از نزدیک میدیدمش. وقتی بعد از شام قرار شد ساز بنوازد و بخواند، ناخودآگاه این من بودم که جمع را ساکت کردم تا بتوانم صدایش را بشنوم. صدای نخستین سیم ستار که بلند شد، چشمهایم را بستم و خودم را در هیبت دختری دیدم که شاهزاده رویاهایش با اسب سفید از دور دستها به سمت می آید. فرزند دوم و آخر یک خانواده کم جمعیت هستم. پدر و مادرم هر دو کارمند بودند، اما پدر چند سال بعد از بازنشستگی به تجارت مشغول شده بود و در این راه پیشرفت‌های چشمگیری داشته است. پدر و مادرم در سن بالا با هم ازدواج کرده بودند و به همین خاطر دو فرزند پشت سر هم را ترجیح داده بودند. برای تربیت ما وقت بسیاری گذاشته بودند و طبیعتاً من و برادرم انسان‌های موفقی بودیم. من عکاسی خوانده بودم و برای کنکور کارشناسی ارشد آماده شدم. مهمانی آن شب تمام شد و من از همان لحظه دنبال بهانه‌ای برای دیدار مجدد با او بودم. در راه برگشت به پدرم گفتم من هم علاقه‌مند شدم که به کلاس موسیقی بروم و اگر پدر اجازه دهد می‌خواهم با امیرعلی مشورت کنم. پدر استقبال کرد و گفت که با او تماس می‌گیرد و مشورت‌های لازم را انجام خواهد داد. چند روز بعد پدر گفت که با امیرعلی صحبت کرده و او گفته در یک آموزشگاه ستار آموزش می‌دهد. وقتی این را شنیدم دیگر جمله‌های بعدی پدرم را متوجه نشدم. همان روز به آموزشگاه رفتم. وقتی رسیدم امیرعلی آنجا نبود. گفتند که باید منتظر بمانم. 1 ساعت بعد آمد. وقتی مرا دید لحظه‌ای مکث کرد و بعد انگار که به خاطر آورده باشد گفت شما غزل هستی؟ خیلی توی ذوقم خورد. هنوز 1 هفته از مهمانی نگذشته بود. چطور این همه مکث کرد تا مرا به خاطر بیاورد؟ مرا به اتاقش دعوت کرد و بلافاصله وارد بحث آموزش موسیقی شدیم. فهمیده بود که ساز گرفتنم بهانه است و علاقه قبلی به این کار نداشتم. گفت در روز چقدر به موسیقی گوش می‌دهی؟ گفتم اغلب آخر هفته‌ها و این سوال و جواب‌ها به این جمله‌ها ختم شد. شما همین 1-2 روزه تصمیم گرفتید ساز زدن یاد بگیرید؟ از خجالت سرخ شده بودم. خودم را جمع جو کردم و گفتم وقتی شما ساز میزدید مرا با دنیای جدیدی آشنا کردید. الان هم میخواهم آموزش ببینم. گفت راه سختی در پیش داری و باید زیاد تمرین کنی. کلاس ها شروع شد و من با جدیت میخواستم خودم را به او ثابت کنم. در نتیجه روند آموزشم بسیار سریع پیش رفت و خیلی زود به مرحله بالاتری وارد شدم که چند هنرجوی دیگر هم داشت. امیرعلی جدی بود و همین جذابیت را دوچندان میکرد. رفته رفته بعد از چند ماه یخش باز شد و کمی به هم نزدیک شدیم. البته من برای به دست آوردن امیرعلی راه سختی را در پیش داشتم و آن هم عبور از دخترانی بود که همگی باهوشتر و زیباتر و جذابتر از من بودند و امیرعلی با آنها رابطه بهتری داشت. بعد از کلاس هنرجوها جزئیات حرکات امیرعلی را آنالیز میکردند و هر کس آن را به خودش ربط میداد. اما من فرصت دیگری داشتم و آن هم دوستی پدرم با پدر امیرعلی بود. یک روز به پدرم گفتم که مهمانی ترتیب بدهد تا خانواده استادم به منزل ما بیایند. پدرم پذیرفت و مهمانی برگزار شد. پدر امیرعلی مرتب به چشم خریدار مرا برانداز میکرد و به پدرم میگفت سعید دختر زیبا و هنرمندی داری. بنابراین موفق شده بودم دل پدر و مادرش را به دست بیاورم. ماهای بعد از این چندین وقت گذشت. رفت و آمد دیگر بین خانواده ها برقرار شد. یک روز بعد از ظهر تلفن مادرم زنگ خورد. مادر امیرعلی بود و گفت میخواهند برای امر خیر به منزل ما بیایند. در پوست خودم نمی‌گنجیدم. بالاخره موفق شده بودم شاهزاده سختگیر و عبوس رو سوار اسب سفید بختم بکنم. حالا هوای امیرعلی بعد از خواستگاری به مراتب صمیمیت‌تر از قبل شد. از من خواست که دیگه به آموزشگاه نیام. منم پذیرفتم. چون تحمل دخترایی که اونجا بودن هر کدومم برای من یه رقیب محسوب می‌شدن و نداشتم. گمان می‌کردم که به تمام آرزوام تو زندگی رسیدم و همه چیز زیبا شده و همه چیز رویایی. امیرعلی هم هر از چنگایی برای کنسرت‌های مختلف به سفر می‌رفت. و من به
انتظارش ساعت‌های کشداری رو میگذروندم. سرانجام توی روز بهاری 3 سال پیش مراسم ازدواجمون برگزار شد و پا به زندگی و خونه مشترک گذاشتیم. آموزش موسیقی بخشی از شغل و محل کسب درآمد ما بود. برای همین امیرعلی کلاساشو بیشتر کرد و حتی شاگرد حضوری هم پذیرفت. از کارش و اینکه مدام باید با دخترای جوان در تماس باشه راضی نبودم، اما چاره دیگه‌ای نبود. در بین هنرجوهای امیرعلی یک دختر از همه قدیمی‌تر بود و من به شدت روش حساس شده بودم. سعی می‌کردم تمام اون چه که بین اون و امیرعلی میگذشت رو پیگیری کنم، اما این مسئله به شدت امیرعلی رو ناراحت می‌کرد و چند بار سر این موضوع با هم درگیر شدیم و مدام میگفت تو به من اعتماد نداری، اگه به من اعتماد نداری برای چی با من ازدواج کردی؟ من هم سوالم این بود که این هنرجو چند سال آموزشش تموم شده، به چه منظور باید به طور خصوصی برای تدریس به منزلش بری؟ خلاصه کشمکش زندگی ما از همین نقطه آغاز شد و بعد از 1 سال بهشت زندگی رو به جهنم سوزان تبدیل کرد. کنجکاوی و شک به جانم افتاده بود و لحظه لحظه زندگی به کامم تلخ میشد. چند وقت بعد تیر خلاص از چله رها شد. یکی از دوستای دانشگاهم که شهرستان بود با من تماس گرفت. صداش میلرزید، معلوم بود می‌خواست یه چیزی به من بگه اما تواناییشو نداشت. گفت امیرعلی کجاست؟ من هم گفتم اتفاقا برای کنسرت اومده به شهر شما. اون تا من نمیتونم برای اجرای امشب برات بلیت بگیرم ها. اون گفتش که بلیت نمیخواد و امیدواره چیزایی که دیده و شنیده درست نباشه، اما لازمه که به من بگه. منم گوشام ناگهان کر شد و چشمام سیاهی رفت. اون گفت امیرعلی رو با یک خانومی توی رستوران هتل دیده که 2 نفری با هم شام میخوردن. کنجکاو شده و دیده که بعد از صرف شام تنها 1 کلید گرفتن و به اتاق مشترک رفتن و از هتل که سوال کرده پاسخشون این بوده که ما تنها به زن و شوهرها با مدارک معتبر اتاق میدیم. گوشی تلفن از دستم افتاد، دیگه هیچی رو نمیشنیدم. لحظه‌ای به خودم اومدم و شماره یکی از نوازنده‌های گروه گرفتم. اون گفت که دیروز بعد از ظهر آخرین اجرا بوده و اونها به تهران برگشتن. اینو که شنیدم احساس خفگی میکردم. وقتی دیروز صبحش تماس گرفته بود که اجرای 1 شب دیگه تمدید شده، خوشحال شدم که پول بیشتری به دست میاریم. نتونستم و نخواستم که با امیرعلی تماس بگیرم. جرأتشو هم نداشتم که به خانواده‌ام این موضوع رو بگم. برای همین خودمو توی خونه حبس کردم و اشک ریختم. کنجکاو بودم ببینم امیرعلی با چه کسی که همسرش هم بوده شب رو گذرونده. در همین حال و احوال مدام به خودم میگفتم شاید همکلاسیم اشتباه کرده، شاید امیرعلی رو با یکی دیگه اشتباه گرفته. اما اینکه گروهشون برگشتن و امیرعلی نیامده بود و چه جوری باید توجیه میکردم. امیرعلی پیامک فرستاد که شب پرواز میکنن و احتمالاً نزدیک صبح به خونه میرسه. دوباره افکار متلاطم به من غلبه کرد. هلوش ساعت 3 صبح کلید در چرخید و امیرعلی وارد منزل شد. من هم بعد از ظهر نه چیزی خورده بودم و نه خوابیده بودم. انقدر گریه کردم که چشمام کاملا متورم شده بود و روی کاناپه دراز کشیده بودم. بدون اینکه سرمو از زیر پتو بیرون بیارم یا سلام و کلام دیگه‌ای بینمون رد و بدل بشه پرسیدم تو کدوم هتل اقامت داشتی؟ اسم هتل رو که گفت گریه امونم نداد و خیلی زود به شیون تبدیل شد. امیرعلی ترسیده بود، به کنارم اومد. گفتم امیرعلی تو زن داری؟ چشماش از تعجب گشاد شد. گفت تو زن منی؟ گفتم به جز من. متوجه استرسش شدم. جواب نداد و شروع کرد به تفره رفتن. گفتم ولی تو 1 شب بیشتر از سایر افراد گروه موندی. توی اتاق همه اینها رو با داد و فریاد و مشت کوبیدن به دیوار از اون پرسیدم و اون انکار میکرد. میگفت دوباره توهمم عود کرده و با عصبانیت و این استدلال که تو به من اعتماد نداری و دنبال بهونه هستی منو رها کرد و رفت. من از شدت ضعف از هوش افتادم و صدای اصابتم به زمین اون رو برگردوند پیشم. دیگه چیز زیادی یادم نیست. خواهرش که پزشک بود به خواهرش که پزشک بود تماس گرفت، با خواهرش که پزشک بود تماس گرفت تا بیاد بالا سرم. چشمامو که باز کردم کنارم به خواب رفته بود. نگاهش کردم، از خودم پرسیدم چند سفر رفته و به بهانه اجرا به من دروغ گفته. اصلا این زن کیه؟ قیافه امیرعلی و هیچ کدام از رفتاراش نمی اومد که خیانتکار باشه. بیدارش کردم و از اون خواستم که بیشتر عذابم نده. اول انکار کرد ولی بعد که تهدید کردم با هتل یا با همگروهیات تماس میگیرم جا خورد و گفت قضیه اونطور که فکر میکنم نیست. اشکام میبارید. امیرعلی رو دوست داشتم. خودشو، بوشو، نگاهشو و حالا زن دیگری با من تو تمام اینها شریک بود. اون گفت همان دختری است که سالها شاگردش بوده و واقعا نتونسته خودشو کنترل بکنه و برای همین اون 6 ماه صیغه کرده. دستامو گرفته بود و میگفت که جبران میکنه. میگفت اصلا سارا هم قصد ازدواج با اونو نداره و میخواد به خارج از کشور بره و این یک تصمیم اشتباه برای پایان دادن به یک رابطه قدیمی و چند ساله بوده. سارا قراره بره و تو لازم نیست نگران چیزی باشی. اما من نتونستم این بهونه ها رو قبول بکنم و پدر و مادرم رو مطلع کردم و از امیرعلی طلاق گرفتم. هنگامی که زندگی به شما 100 دلیل برای گریه کردن می‌دهد، به زندگی نشان دهید که 1000 دلیل برای لبخند زدن دارید. تا داستان بعدی با رادیو ممنوع همراه باشید.